عرض سلام و وقت بخیر دارم خدمت شما همراهان گرامی اقتصاد آنلاین. مریم علیزاده هستم و اینجا استودیو اقتصاد آنلاین و طبق روال یک شنبه های هر هفته در خدمت شما هستیم با ارائه آخرین اخبار دنیای نفت و تحلیل افت و خیزهای قیمت طلای سیاه در بازارهای جهانی. بالاخره نفت بعد از یک ماراتون نفسگیر صعودی قیمتی که 7 هفته طول کشید، هفته گذشته رو وارد فاز استراحت شد، به طوری که در 5 روز کاری معاملاتی مجموعاً 11% از قیمت خودش رو از دست داد. به طور خلاصه اگر بخوایم بگیم، شاخص برنت در هفته گذشته که کار خودش رو از محدوده 43.40 دلار شروع کرده بود، نتونست به واسطه غلبه عوامل بنیادی منفی در محدود اوج خودش باقی بمونه و با افت 11% مواجه شد و در روز جمعه در رقم 38.73 دلار به کار خودش در هفته گذشته پایان. شاخص وست تگزاس اینترمدییت هم با صعود چشمگیری که از ابتدای هفته شروع کرده بود و بعد از 100 روز تونسته بود مجدداً وارد کانال 40 دلار بشه، تحت تاثیر نگرانی‌های کاهش تقاضای ناشی از محدودیت‌های مصرف سوخت در آمریکا، مجدداً به رقم 36.53 دلار در هر بشکه کاهش پیدا کرد. حالا برگردیم به بررسی عوامل بنیادی و تکنیکال تاثیرگذار بر قیمت نفت در هفته گذشته. همونطوری که در تحلیل هفته گذشته هم پیش بینی کرده بودیم، قیمت نفت بدون حمایت از سمت تقاضا مدت طولانی رو نمیتونست تو کانال 40 دلار تثبیت بشه. ولی خب سمت عرضه هم در تاریخ 5 ژوئن که همون نشست اوپک پلاس باشه، با تمدید کاهش 9.6 میلیون بشکه‌ای نفت وظیفه خودش رو برای تعادل بخشی به بازار انجام داده بود و این بار توپ تو زمین سمت تقاضا بود. تقاضا اما همچنان از افت 20 میلیون بشکه در روز رنج میبره و هنوز با روزهای اوج خودش در سال 2019 که بالای 100 میلیون بشکه بود فاصله داره. هفته پیش دو بانک معروف جهانی پیشبینی هایی رو در خصوص تعیین قیمت نفت تا پایان سال 2020 ارائه کردن. در ابتدا بانک گلدمن ساکس آمریکایی گزارش داد که قیمت نفت به دلیل مسیر نامشخص تقاضا در آینده به واسطه شیوع کرونا و محدودیت‌های قرنطینه و همچنین ذخیره‌سازی‌های بیش از حد طلای سیاه در انبارهای دنیا، هفته‌های آینده قیمت طلای سیاه کاهش پیدا خواهد کرد. البته این بانک آمریکایی دو عامل اصلی تاثیرگذار بر قیمت کوتاه‌مدت نفت رو دلیل اصلی ریزش میدونه. یکی از این دلایل حاشیه سود کرک اسپرد بنزین هستش. در حال حاضر کرک اسپرد بنزین در بازارهای جهانی به شدت پایین اومده و اختلاف معناداری با قیمت واقعی نفت پیدا کرده. از این جهت تحلیلگران بر این باورند که قیمت بالای 40 دلار نفت با حاشیه سود بسیار پایین بنزین همخونی نداره و در حقیقت میتونیم بگیم که قیمت نفت الان واقعی نیست و قیمت نفتی که بالای 40 دلار باشه باید حاشیه سود بنزین رو هم بالاتر از اون ببینه. یکی دیگر از عواملی که بانک گلدمن ساکس روش تأکید داشت برای اینکه قیمت نفت قطعاً به زیر 40 دلار باز خواهد گشت، شیب ملایم بهبود تقاضا در بازارهای جهانیه. اونطوری که قبل از این پیش بینی میشد، بازارها فکر میکردن که تقاضای نفت به شدت افزایش پیدا کنه، اما اینطور نشد و این شیب ملایم تر از اون چیزی بود که فکر میکردن. در ادامه اما بانک بارکلز یه یادداشتی ارائه کرده که در اون قیمت نفت رو در 3 ماهه 4 امسال بالای 40 دلار تصور میکنه. بانک بارکلز معتقده که قیمت نفت میتونه تحت تأثیر افزایش تقاضا در نیمه دوم سال جاری و همچنین کاهش ذخیره سازی ها بهبود پیدا کنه. این بانک با انتظار با برای کمبود عرضه در نیمه دوم امسال پیشبینی خودش رو از قیمت هر بشکه نفت در سال 2020 4 دلار افزایش داده. یعنی پیشبینی کرده بود که تا پایان سال جاری قیمت هر بشکه نفت هلوهش 37 دلار باشه. اما در حال حاضر با توجه به شواهد و قرائنی که این بانک در تحلیل هاش استفاده کرده، معتقده که قیمت نفت تا پایان سال جاری به 41 دلار خواهد رسید. از سوی دیگر اما نگرانی ها از بازگشت موج دوم شیوع ویروس کرونا سبب شده تا امیدواری ها به افزایش تقاضا در حوزه نفت خام کمرنگ شده
و طلای سیاه بخشی از رشد خودش رو از دست بده. این در حالیه که آخرین گزارش‌ها حاکی از افزایش میزان ذخایر نفتی آمریکا داره. ذخایر نفتی آمریکا طبق آخرین گزارش‌هایی که به دستمون رسیده 500 هزار بشکه در روز افزایش پیدا کرده. گفته از هفته گذشته اخبار مثبتی از بازگشت کسب و کارها به روند فعالیت سابق در آمریکا منتشر شده. اما با وجود کاهش یافتن میزان قرنطینه، محدودیت‌های قرنطینه در آمریکا و همچنین شروع فصل تابستان، خبری از افزایش تقاضا برای سوخت در آمریکا نیست. از سوی دیگه بیکر هیوز گزارش داده که تعداد دکل‌های نفتی آمریکا با کاهش قابل توجهی برای اولین بار از سال 2005 به زیر 200 حلقه کاهش یافته. طبق این گزارش هم‌اکنون تعداد حلقه‌های چاه‌های نفتی در آمریکا برابر با 109 حلقه است که کمترین میزان در 15 سال اخیره. در مجموع پیش بینی میشه شاخص برنت با توجه به شرایط موجود در سال جاری در محدوده 37 دلار تا 45 دلار نوسان داشته باشه، اما همونطوری که قبلا هم یادآوری کردیم بدون کمک سمت تقاضا نمیتونیم امیدواری داشته باشیم که شاخص برنت طولانی مدت در کانال 40 دلار باقی بمونه و کوچکترین ضربه ای از سمت تقاضا باز هم برنت رو به زیر 40 دلار برمیگردونه. ممنون از اینکه همراه بودید.